Hello dear friends, welcome to Grow One channel. دربست بیا دربست چرا بچه بلد نمیخوای؟ فشار نمیدم اصلا ببینم اینا میدونه چیزه چی بده بی زحمت نایلون بده ببرم میگه
بهترین باشه چون ممکنه تا بعد از اون دست یه عکس یادگاری بندازم مثلا دوره بدیم نمی‌کنه اصلا جلوشونو خانم باشون در بست آیا